در ابتدا کف قابلمه 3 تا 4 قاشق سوپخوری روغن ریخته میشه. سیب زمینی‌ها رو ببینید با قطر تقریباً 1 سانتیمتر برش زدیم. نکته مهم برای ته‌دیگی سیب زمینی چیه دوستان؟ ته‌دیگ سیب زمینی بایستی که سیب زمینی‌ها نازک نباشه. اگه شما سیب زمینی‌ها رو نازک برش بزنین، زمانی که اینا رو میچینیم بعد پخته میشه و میخواین جدا کنین، ته‌دیگه اصلا جدا نمیشه و حالت خمیری میشه. پس سیب زمینی باید قطر و جسمیت داشته باشه. خب کمی که روغن داغ شد، اگر دوست داشتین میتونین سیب زمینیاتون رو حتی کنجدی کنید. کمی کنجد میریزیم کف قابلمه داخل روغن ها. حالا قطعات سیب زمینی روش چیده میشه. این بعد زمانی که میخواد پخته شه خود کنجدا قشنگ به سیب زمینی میچسبه و اصلا نگران سوختنش هم نباشین. فقط نکته مهم اینه که دوستان کنجدتون باید کنجد سفید تف نداده باشه. یه موقع از این کنجدای بوداده استفاده نکنید که چون خودش قبلا یه بار بوداده شده ته قابلمه‌تون ممکنه که بسوزه. قشنگ سیب زمینی‌ها رو جاگذاری بکنید، اندازه‌های خوب و مناسب کنار هم که تا جای ممکن کف قابلمه‌تون رو بگیره. این تیکه هایی که مثلا اضافه میاد میتونین سیب زمینی رو نصف کنین برای خودتون و این نصف استفاده کنین. به این شکل قشنگ کفش رو پر کردیم. حالا تو این مرحله کمی هم زعفران دم شده روی سیب زمینی‌ها میریزیم. این زعفرون قشنگ خودش زیر هم میره، یعنی نمیخواد زیر رو روش کنید. همین که یه تکان بدید کامل تمام سیب زمینیاتون زعفرونی میشه. شاید با خودتون بگین روغن سیب زمینی زیاده، اما نگاه کنید این نکته رو در نظر بگیرید. وقتی سیب زمینی داره ته‌دیگ میشه حجمی از روغن رو کامل توی خودش میکشه. اگه شما به اندازه روغن نریزید وقتی که برنج دم میکشه و میخواین سیب زمینیاشو جدا کنین، نه خوش رنگ شده و همین که خشکه، اون حالت چرب ته‌دیگی خوب رو نداره. حالا به این مرحله که رسید، برنجی که آبکش کردیم رو شروع میکنیم به صورت قله‌ای داخل قابلمه میریزیم. کل تایم دم کشیدن برنج حدود 45 دقیقه است. مثلا در حجمایی برای 3 تا 4 نفر تو 45 دقیقه کاملا دم میکشه. ببینید همچنان از کناره های قابلمه داره بخار میزنه. من دیگه درب قابلمه رو ور میدارم، زیرش هم خاموش کنید، دمکشش رو هم وردارید. یه چند لحظه بذارید برنجتون نفس بکشه. همین الان نیام شروع کنیم به کشیدن برنج. یه چند لحظه بهش تایم بدیم، بذاریم اصطلاحاً برنج نفس بکشه، هوا به خوردش بره، خودش یه مقداری حالت پاش پاش میشه و بعد شروع میکنیم به کشیدن. تو این چند دقیقه حتی میتونید دمکشتون رو به صورت ساده بذارید روی برنج، لبش یکم باز باشه که سطح روی برنجتون هم سرد و خشک نشه. خب برنجمون آماده کشیدنه. ببینید به این صورت اول یکم از کناره ها برنج رو آزاد کنید. شروع میکنیم به کشیدن برنج. سیب زمینی هم قشنگ کنجدی و آماده شده. رنگش هم یه رنگ طلایی بسیار خوبه. سیب زمینیاتون هم کنارش بچینید. بعضیا دوست دارن سیب زمینیاشون برشته تر باشه، این کاملا سلیقه شماست. اگه دوست داشتین سیب زمینی برشته تر باشه 3-4 دقیقه پیشتر نگه دارین، یا حتی قبل اینکه برنج رو بریزید برای دم بذارید سیب زمینی 4-5 دقیقه تنها ته قابلمه‌تون سرخ بشه. ولی خب الان این برای من رضایت بخش و خوبه، رنگش رو دوست دارم.